مرد مصری با گریه این داستان رو با دست خود نوشته کرد و به من روان کرد. من به این کتاب خود نقل میکنم. گفت اون پدر بود که هر کسی خواستگار می آمد پشت دخترش میگفت که مهر دختر من $1,00,000 هست، چون من خودم شخصیتم، پول دارم، ثروتمندم، باید کسی دختر من را بگیرد که ثروتمند باشد. این مرد میگوید هر کی آمد من دختر خود را ندادم. تو این دختر من عمر گرفت، سنش رسید به 28 سال، دیگر دیدم که دق الباب نکرد کسی دروازه مرا، هیچ کس به در من در نزد، چون همه که آمدن مایوس شدن، پول زیاد میخواست، مایوس شدن و برگشتن و رفتن. میگه این دختر من مریض شد، خیلی مرض عجیبه، نفسش گیر میکرد، بردیم به شفاخانه. بعد از این که تداوی کردن دکتر گفت به مرض گرفتار شده که فقط چند روز دیگه زنده است، میمیرد. مرض افسردگی از درون انسان را ویران میکند، مثل همون کرمی که داخل درخت داخل شود، از درون ویران میکند. پس اون دختر ما، جوان ما اگر امروز عفت نمی داشته باشند، اگر امروز میرن به ترکیه، میرن اونجا غرق میشوند، میرن در ایران کشته میشوند، میرن در کشورهای اروپایی کشته میشوند، اونجا میرن خدای ناکرده بی حیا میشوند، بی عفت میشوند، چشمشان این طرف و آن طرف میچرخد. علتش این است که ما این راه را باز کردیم برایشان، ما زندگی اینها را خراب کردیم. پس من خواستم این پیام را به این ملت نجیب و گرامی خود که مردم قیصر است، مردم دین دوست، به شما برسانم. این را اقدام بکنین، جدی اقدام بکنین. بعدش میگه دختر من در آخرین رمق زندگی قرار داشت، آمدم بالای سرش، اکسیژن به دهنش بود. میگه دیدم که لبان دختر می جنبید. میگه به من اشاره میکرد که گوش خود نزدیک بیار. میگه اکسیژن از دهنش دور کردم، گوش خود نزدیک بردم. گفتم بگو دخترم چی میگی؟ گفت یک دعا کردم تا آمین بگو. میگه من گفتم آمین. بعدش برش گفتم دخترم چی دعا کردی؟ گفت دعا کردم پدر جان خدا تو را از جنت محروم بگردانه، خدا تو را از جنت محروم بگردانه که زندگی مرا تباه کردی. یک شوهر که حقی بود که الله به من داده بود، ولی به این حرص که تو داشتی محروم کردی مرا. پس الله جنت را به تو حرام بگردانه. من این دعا را و خودت آمین گفتی، من این دعا را کردم. میگه بعد از امین کلمه دختر من جان به جان آفرین تسلیم کرد. این بود که دیگر دنیا به سرم تاریک شد.